گیلا چه کار میکنی؟ اینا چیه؟ اینا یاره بیعقلی اینا چیه؟ این چیه؟ خامه خامه نگم باسکه رو کجا برده بودی؟ کجا؟ هیچ جا حالمون برم از این بعد دست را کستاده نفهم استاده خورجین چیه که بالی دفت چراغ چیه؟ بیل چیه؟ اونا چیه با بالی باسکه؟ بیکارم مرتکه که به سر زیارت من بدیدم گفتک برو دیدم من گفتم ما به چند نمی قبر میکنی گفتک که ما 2000 گفتم ایشته گفتک یک روز کار داره به 2 نفر میکنی انا میرم برای که دیگه نه باسکل تو نوردشتم میرم برای قلب میکنم من قلب که بکندم من برای که دیگه مرتکه به خرج من مایه قبر میکنی یار گیل خو اول کمان هم کنه داشتی یک پولی که به تایم مغزا خود داشتی اونا هم برسیده به صفر میفهمیده؟ تو از هم آجا میری قبر میکنی سر زیارتا میری کاروان افتاده نه چرا سر زیارتا برو به در خونه مردم که چه قبر بکنی تو؟ خرج رو میدم ایت خوب گله خدا برسی یک شنگ باسکل و کم شو پنچر شه اگه میرفتا جون تو رو کوشا جون تو نفت کوشا پا تو نفت و تیار نکردم هر چی بستی بگو او یک کستونه انا میرم همه چیز رو مامون باسکل نه تو خدا تو بیکار بودی که بری قبر بکنی بیکار که چند میکاسی کنم خرج ساعت خود که پیدا میکنم ولی هم وقت دیشیم تو باسکل من ببری نه بیا با خدا منم بدن میارم میبرم ببر تو این سخته گیره خاطر به تو خامه ندارم السلام علیکم مونده نباشین مرارم جان شما جور پیارم الحمدلله سلامت باشیم زنده باشیم والده مادر بچه‌ها پیار بچه‌ها که شما باشیم همه شما خوبید شکر خدا سلامت باشیم زنده باشیم چی گپای دیگه قراریه کلا نفتا کنه ولی شما خوبه شکر ناجور خسته به خیر خوشی میام هیچ از من شکر خدا بار خدا پر از این که ناجور خسته نی الهی شکر زنده باشیم بشلخته باشیم ما نه گیلک ولاد مادر ما یعنی ما از افخله به پینتریم برای ما خبر شدم که می تقریبا 7 سال پیش بیبی شما مریض بودم انا ما گفتم که ما خبر کنم ما گفتم کانال سعی کنم می جار شما بگین که به کدو قسمت کوچی سرا شما بکنیم که شما دلجان باشیم انا ما پولی هم نیه برای ما شما دست خور بدین سعی کنیم برای ما گفته حساب مادر خاله صبح چای شکر بدیم صبح چای شکر به خدمت شما عرض کنم چاش دم برادن همین تا خدا واسه هرچی بود بیمیه بود شوله بود چی بود شب هم بدیم نون 100 آدم خرج بدیم ما پول نماییم میگم برادر تو دیونه یا شیا کمی بلندتر صحبت کنیم چی میگم تو دیونه یا شیا چره میگم بیبی من 7 سال پیش مریض بود شکر خدا له تت چیاره
قرار بخونه قرار شیشته چای میخوره چای میخوری تو بیامد که بری قبر بکنی وای خب نه کسی از سرواده شما نیه که مثلا نیازمند باشه که بکنم برار جان برو بیارم برو پرسان نمیکنی که اینا چیه من میفهم این چراغی خود چراغه این هم سالتیه خب. او هم بیلی خب تیشان بزی بره خوب خب یعنی میری که قبر کیر بکنی خود چراغ میفهم چرا نپوسیدین چرا چراغ آوردی حالا نه. که برقه بگو چراغ چی خاطره بودی اگه میفهم که شما عقل کمال داریم به سر زیارت قبر به سر زیارت شما به سر قبر شما مثلا صبر قبر شما رو فکر کنین سر قبر شما اونجا برقه نصف شب که برم من نصف شب به تاریکی برم من مثلا قبر شما رو بکنم اونجا تاریک نیه با بال پا خونه میزنم چراغ نمونه ایتا نشه که با جنازه شما رو بخیر یا شما یا بیبی شما رو بیارم یا مادر شما رو بیارم اونجا 3 ساعت 4 ساعت بمونم ما گفتم وقت میکنم تا بم ساعت 12 کلاک میکنیم به خیر خوشی جمع میکنیم برات کار خوب نگم کوکو جو بله برو برات کار خوب از اون رای که بینی پس به میرا باید با کجا برم برو بخونه خوب یعنی نماییم شما نه دنیا ارزش نداره ماما و هر وقت که نیاز شد تو مردم میام درس خونه شما میام دیگه برو خوب شما چی میفهمین خونه ما با کجایه سراغ میکنم سراغ میکنم که سراغ گیلک دیونه کجاه نه این شما- برو کوکو برات کار خوب برو شما نه خیر ماما برو دیگه برو پیاف بگو بده یعنی اگر بریم اگه میفهمین که به شما نمیصرفه چاش تو شب به جمع شما خرج لالا جو برو پیاف بده برو ماما تلنگ ندیم برو دیگه با چرا اصلا برخلاف نکن که بیشتر دیگه شما مرگ به چیش خونه دارین اون مرگ چیش دارم نمیگم که ندارم هر وقت بمردم پیدا خوشه که قبرم که تو 6 ماه جایتا بیان که قبرم کرک برو ماما. برو کوکو برات کار سکونی کنی ماما هم خود شما که بموریم با سلام و کی بلده که بیار یکی پیدا خوشه که قبرم بکنه مفته میکنم پیدا میشه کی اگه برو شما کوکو مفته کنه ماما این ریش ما برات شما نمیبرم برو کوکو برات کار کن برو بده برو برو من رو کی بده برو پس برو بده بده خوب ماما که به شما بگفتم شما نمیفهمید برو دیگه سیای نده دیگه برو برات کار کن برو میگیم کوکو، برو. بیبی شما هم نخوامرد اگه بیبی ما بمره خود من قبر میکنم برو کوکو برات کار کن دیگه برو دیگه اصلا فهمی گپ شما اشتباهه قبر بیبی خود آدم برو که اگه بلار من فرق سرت میزنم برو دیگه میگم خوب ماما جون خدا دیوانه سیکو که بیام که بیبی من 7 سال پیش مریض بداره تک یارو با خونه شیشته چای میخواد بیام که قبر بکنه برو قبر خود خور بکی قبر میکنم قبر تازه قبر خوب قبر مدل دار قبر ارزون بدون پول قبر به خرج خوب سلام علیکم مونده نباشیم سلام علیکم مونده نباشیم برارمه بفرمایید جان شما جو برار جو برارمه بچه خاله بله بله برارمه اشتنه شکر یا سرگ چطوری کنه داره؟ نه هیچی نداریم خب لالا جان ما گفتم برارمه ما شما رو به کل ارزان میکنم چی برو با خاطر به شما رو به نیم ساعت میکنم خوب انم از شما به یک چاشت یا به یک شب هم مشکل حل میشه آنها بگی که به کدوم منطقه بکنم چی برو بله چی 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 میکنی بابا شما حقیقت راستی بگین خب به بفرما شرطی که دروغ درق نباشه آدمی که من بیامدم به کار به شک نکردین که چیه چه کاره یم من بکردیم چیزگی عاد مهمی باشه من میچوبه بردارم آنه برای سعی کنیم برارمه شما واقعیت بگیم صبر کنیم واقعیت بگیم نفهمیدین خودی چراغ بیل سر تیشان به تا خورجی نفهمیدین حتما چاکانی میگی چا بکنم شما نه برو ما چا نماییم نه، نه، ما نه. نه شهری داریم نه او یکی دگر بگیم چی کانال میکنی در سر ما کانال داره او سر ما کانال نه شیر مادر شما که پیش رفتیم او یک چیز دگر بگیم چی بگم برو تو پیش خود چی سفتره چیه میکنی صبر کنین الان من مشخص به شما بگم
این تا روز بود شده باشه که مثلا میگم شما بموریم مثلا میگم بالا سر شما گریه کنم اوه نه تولید روزی نشده چری خب انال من همون شخصیم که شما میموریم من جا شما رو میکنم قبر کن تو عبایی دیگه بیمیدی به من قبر بکنی آفرین از شما رو به خرج چاشت میکنم چون برو برعکس کار خود قبر پیار مادر نفتا کنه بیری خوبه که می قبر بل میکنی من مرتک زندی 3 ساله بی بخی برو برعکس کار خوبه خی قبر بکنم تو قبر کنی تو برو سر یارده میگی بیچی هر مردی بیایم جگا قبر بکنم بزن شما گرد بیدار سلامه قبر بل بکنی کی باید قبر تو تارتوقه بکنی ماما جان چرا مرتکی افرنگ نافهم بیعقلی نادون وخی برو خودخودی کو وخی با تو میگم برو خودخودی کو یعنی من میگم مردم از شما مال شاید 2000 بستونه من مفته میکنم نباید که مفته بکنی هر وقتی من مردم یکی بیشتر صاحبی مثل تو پیدا خواهد و قبر من خاک هم نخی برو برای کار خوبه خی با خدا میشکنه با خدا تو باسکت تو رمین جگا با بالی هم میکنم وقت خودخودی کو با که باید بیا مرتکی نافهم برو دیگه وردو به صبح چای چی؟ برو به تو میگم خود چی کو برو بکشم برو تو بانی منطقه دیگه نبی برو خود چی کو با خدا تو هم قد کنه بس یک مجیبه به خود بجک کنم مادر تو با خدا سر تو راه میکنم برو به تو میگم این رو تو روی جگاه من قبر تو میکنم تو همین قسمت بزیر میکنم من پادر سرا خود هر روز هم بالا قبر تو تیر میشم بده دیگه تو بشی و خودی نفته کنه بیری خودت بیعقلی کنی برو با کاکا باید بیایی تو دیگه با این محل نبینی برو قبر میکنم برادر قبر تازه قبر چیز قبر ارزون قبر بی خرج قبر علیکم سلام سنه خوبه جانجور اول خوبه برادر میکنم قبر مفته قبر بی خرج میکنم هم طوال با موت شده که بیایی تاکی شو کشی قبر بیکاریم برادر من بشی بیکار بیکارم من فکری بگم بیا جن کشی قبر میکنم چه کار کنیم؟ نه دیونه شدی البته ها؟ دیونه شدی بگم نه چلی دیونه شدم دیونه شدی دیگه اگر آدم هوشیار باشه بری تاکی شو قیمت کشی قبر میکنم برادر مال هر قبری بکنی 2000 3000 روپیه می قبر کن میکنم ما به خرج صبح و چاشت و شام خود 3 روپیه 90 روپیه خرج میشم میکنم میگو بله بیکاریم دیگه کسی که خدا برای مرده بده خداوند بیامرزه هر مردار میره قبرستانی هم هر کس هر منطقه یکی هست میاره که قبر میکنه خب تو تا کجا میکشی قبر میکنم بعد آخه مسلمانا برادر من تو وکیل محلی ارباب محلی تو چه کاره ای؟ تو ربطی نداره اول کار من نزدیک با کارتون منطقه مست سرسور داره مثل تو داری بیشتر سرسور داره چه کاره ای؟ مردشی رو تو مردشی؟ 100 تا قبرکان میشناسم ولی یک طالب تک کجا ندیدم تا غیخ کشه مثل تو بیابه برو بس که برو برای کار برو یلکو جان شما جان مردشی خیلیته جانجور خیریته هم کاریم دیگه اگه سعی که تو من مایم سبب خیر خوشی مدر میگفتم به تو سبب چیز میخرم فهمیدی؟ سبب مدر میگفتم به تو گوشی میخرم اسم من گلک ولاد عمودری ولاد پیارمه پیری ولاد مدر بای سعی کار فرجو تو چی میگم خب این کاراتو بخورم ما خیلی خوشحال شدم حال تو رو دیدم من خوشحال مثلا گورم همیته که نمیایی همیته که بیامدی همیته که مرز که بیامدی ازم کوچه بجو بر و 9 محله بجو بر که قل خودی سرا دست چپ شیوه میشه سرا دست چپ بپرس خبرکن مفته کدوم که نشون میدم نه تذکره ندارم من تذکره گفتم بی تذکره نمیده میدم کی از کی بیاره براره کشی کشی نداره نه همه بیا لگه به خیر خوشی آتم با کارتشون خوبه اگه با من گفتم مردوشی بیار تو میارم اگه تو آوردم من بگو خوبه بشه
یک شرط دار چی شد؟ اگه به تا کوچای تغییر نکشید نه خب بیکاریم مخاطر این کار را همون دیگه مچه به تا کوچای نه این گپونی گردن ما بند و شازی بعد راری مگرم پول بدی اشته نیه تو خودت بلوکلین بیاری تا کوچای خدا دل تیزه چیشم تیزه خوب الالا خوبه فقط برو با اسکلر خوب بگذار با اون خونگاه خوب بشی خوبه دل جمع باش دیگه شماره من کداری دیگه تو شماره تو شماره دادی من مگه شماره نه که بوستونم با بخیر من که بوستونم با میارم میدم مدق برای تو سایکو. ها این ماچه تو بدیدی بله در اون ماچه هر دم شماره وایل دیش که بیام اینجا گفت مرد بگفت ایدگل کدومه که خونی ایدگل چه کاره؟ ایدگل مرده شور دیگه ایدگل مردوشی شماره سی قرباز بیا برای من بده چشم خدا حافظ خدا حافظ